سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه اول از پکیج آنریل انجین و زودتر بریم سراغ آموزش و لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره، چون این کار باعث میشه که کانال رشد بکنه و در واقع به افراد بیشتری پیشنهاد بشه تا بتونن از این آموزش ها استفاده بکنن. بریم سراغ آموزش. خب بچه ها، بریم سراغ نصب نرم افزار آنریل انجین، ببینیم چجوری میشه آنریل انجین 5 رو نصب کرد. بچه ها، این روشی که من میگم تنها روشیه که میشه آنریل انجین رو نصبش کرد. میریم سایت آنریل انجین، همین سرچ کنید آنریل انجین براتون میاره. میریم داخل سایتش. بریم بچه ها، اگر از جاهای دیگه، حالا سایت های ایرانی، سایت های خارجی، بجز اپی گیمز یا همین آنریل انجین، بجز اینجا شما نرم افزار رو نصب بکنید، 100% به مشکل میخوره. یعنی یه باگایی با سیستمتون پیش میاد. یعنی مثلا دارید رندر میگه، یه دفعه یه ارور میده، حالا بیا اون ارور رو درست بکن حالا ببین چه جوریه. یعنی مثل چی میمونه؟ مثلا ویندوز میمونه. ویندوز رو مثلا شما میایید لایسنس شما مثلا نمیخریم، مثلا از نسخه کرک استفاده میکنی، خب 100% مشکلاتی داره دیگه. ولی خب آنریل انجین نرم افزار رایگانه و چرا باید مثلا بریم از جاهای دیگه ای دانلود بکنیم؟ با اینکه خب داخل سایتش هستش و کامل همه میتونن، یعنی کل دنیا میتونن رایگان استفاده بکنن و لذتشو ببرن. پس شما فقط از این روشی که میگم دانلود بکنید، از هیچ روش دیگه ای دانلود نکنید. حتی یه نفر به شما گفتش که من این سبکترین نرم افزار مثلا بهینه کردم آنریل انجینو، بیا مثلا من بر نصب بکنم، بگو نه، خودتون نصب بکنید، از سایت خودش دانلود بکنید، چون رایگانه و لایسنس اصلی داره و دیگه اصلا خیالتون راحته و هر اروری هم خوردش همه میتونن پیداش بکنن. شما داخل یوتیوب یه سرچ بکنید پیدا میشه، چون همه بهش برخوردن اگر یه اروری باشه. بچه‌ها وارد سایت میشید، اول از همه ثبت نام میکنید، ساینینگ رو میزنید، وارد صفحه ثبت نام میشید. میخوام مثلا این چجوری ثبت نام بکنیم، چیکار اصلا بکنیم که با خیلی راحت نرم افزار دانلود بشه با هیچ باگی. اول از همه بچه‌ها شما خب باید 100% فیلتر شکن داشته باشید. من فیلتر شکن بهتون معرفی نمی کنم، چون احتمال داره از این ویدیو مثلا 1 ماه 2 ماه 1 سال بگذره، یه دفعه مثلا یه نفر بیاد این ویدیو نگاه بکنه، مثلا اون فیلتر شکنی که من معرفی کردم بره نصب بکنه و کار نکنه. بر همین داخل کانال تلگرام آنریل انجین من سعی میکنم که اونجا فیلتر شکن بذارم که بتونید راحت تر دانلود بکنید اونجا و حالا هر دیگه آپدیت اونجا هر روز چک بکنید. من به احتمال زیاد فیلتر شکن میذارم و که حالا راحت تر بتونید استفاده بکنید. وارد سایت میشیم، ساینینگ رو میزنیم. گزینه اول معمولا همه میزنن، چون ما میخوایم یه دونه اکانت اپی گیمز باز کنیم. پس روش میزنیم که با ایمیلمون وارد بشیم. میزنیم اینو. آره، اینجا بچه‌ها به ما گفته که مثلا ما اکانت نداریم، یعنی این صفحه واسه کسیه که اکانت داره. خب ما اکانت نداریم، ساین اپ رو میزنیم، این میاد. نکته اول این که سعی کنید سنتون بالا 18 سال بزنید. حتی اگه پایین 18 سال هم باشه، خب یه جوری خودتون درست بکنید دیگه، بالا بزنید. حالا بالا 18 سالید که حالا چی گیر نمیده. مثلا من 10 آگوست مثلا 1997. میریم جلو. اینجا بچه کشور رو من معمولا همون یونایتد استیتس میذارم. اسمم مثلا میذارم همون محمد شالی و حالا اینو مثلا میذارم محمد شالی مثلا
یه چی باشه که مثلا نیو آرت، مثلا نیو، این دیگه ادامه‌شو نمی‌نویسه. ایمیلمو وارد میکنم. حالا یه ایمیل اینجا دارم که اینجا میزنم، یه پسورد، هر پسوردی که میخواید، ولی پسوردتون باید جوری باشه که حداقل یه حرف کوچیک، یه حرف بزرگ انگلیسی، یه عدد داخلش داشته باشه. حالا من یه رمز میذارم براش که بتونیم استفاده بکنیم. این دوتا گزینه هم میزنیم و کانتینیو. میبینید به همین راحتی این برای ما اومد. حالا ما چی میگه؟ میگه اونجا این خورشید داره، فکر میکنم شبیه اینه رو کلیک بکن. معمولا خب این دارن دیگه، امیدوارم درست باشه. ارور داد دوباره. اونها رو حالا مثلا میگه موج آب. این دوتا فقط موج آبه دیگه. اوکی، موج آب اینجا. اوکی، ببین الان اوکی شد. من اینا رو استاپ نمی کنم ویدیو رو که در واقع همه مراحل با هم دیگه داشته باشیم. اینجا میگه که آقا من به ایمیلتون یه کد فرستادم، من اون کد رو میخوام. ایمیل رو باز میکنم، بریم داخل ایمیل، اینجا برامون میاد وریفای 264207 264207 میزنیم و امیدوارم که وارد بشه. وارد شد. ببینید اینجا الان برای ما میگه آقا محمد شالی نیو وارد شد. حالا مرحله بعدی روی این دانلود کلیک میکنیم. میریم پایین، دانلود لانچر. این برای ما خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه. منتظرمونم تا این برای من دانلود بشه. 153 مگابایته که بتونیم ادامه کار رو داشته باشیم. خب بچه اینم دانلود شد. روش کلیک میکنیم. ببینید همین بزنید درایو سی دانلود بشه، خودش دیگه دانلود میکنه، در واقع نصب میشه. بزنیم بیام اینجا. این نرم افزار رو بچه‌ها شما باید داشته باشید که نرم افزار اپی گیمز لانچره که آنریل انجین رو ما از داخل این نصب میکنیم. یعنی یه جور مثل یه وبسایته یا مثل فروشگاه است، مثل فروشگاه استیم که برای مثلا بازی هست، مثلا بازی ها رو داخل دانلود میکنه. اپی گیمز هم دقیقاً مثل همونه. اپی گیمز هم در واقع یه جوری یه فروشگاهی که داخلش بازی‌های خیلی خفن داره و خب خود نرم افزار توی موشن با آنریل انجین هم اونجا میتونید نصبش کنید. اینجا بچه‌ها از ما موقعی که نصب میکنیم میگه که آقا یه آپدیت ما میده، دانلود آپدیت. میگه 476 مگابایت من باید دانلود بکنم تا نرم افزار اپی گیمز برای ما لانچ بشه و بیاد بالا. حالا منتظرمونیم تا این دانلود بشه. خب بچه‌ها الان دیگه تقریبا دیگه آخراشه. منتظرمونیم تا این وریفایش انجام بشه. این پروسه یکم طول میکشه دیگه از اون ور به اینترنتتون بستگی داره که حالا چه اینترنتی داشته باشید یا چه فیلتر شکنی داشته باشید. ببینید الان به راحتی میاد بالا. بریم بچه‌ها بعد نصب براتون این صفحه رو میاره. اگر هم نیاورد اینجا براتون یه آیکون میاره که همین دوتا روی آیکون بزنید براتون این صفحه باز میشه. گزینه اول رو میزنیم. اون ایمیلی که داشتیم، یعنی در واقع باهاش ثبت نام کردیم و یادتونه، اون اینجا میزنیم و رمزش هم میزنیم و لاگین میکنیم. الان این
میره داخل این اکانتمون. ببینید میره داخل اینجا. الان ما میگه مثلا گیتار رو انتخاب کن. این گیتار الکتریکه. یکم این باگ هم داره، یکم بعضی موقع اذیت میکنه. الان باز میشه کامل. و ببین بچه‌ها اینجا براتون اکانتتون رو میاره به اسم خودتون، مثلا محمد شالی نیو. و این صفحه اول خود لانچر اپی گیمزه که از اینجا ما میتونیم آنریل انجین رو نصب کنیم. من اینم یه توضیح کامل بدم بچه‌ها. ببین بچه‌ها یه قسمت استور داره که شما میتونید، بد نیست بدونید اینا رو. قسمتیه که میتونید بازی بخرید، کلا تو کار بازی و اینجور چیزاست این قسمت یه بخش لایبرریه که هرچی سیو میکنید میاد اینجا. یه قسمت هم داره بخش آنریل انجین، یعنی یه تب جدا براش درست کرده. حالا اینجا چیکار میکنیم؟ قسمت سامپل داره. سامپل چیه؟ یه سری سامپل هایی هستن که خود شرکت آنریل انجین اومده برای ما رایگان گذاشته. مثلا متا هیومن یه سری قسمت های واسه بازی سازی برای ماشین، فضای شهری. اینجا هم همینطور یه سری اکسسوری های مختلف. ببینید یه سری پروژه های آماده فوق العاده است. مثلا این پروژه رو که جلسه پیش بهتون نشون دادم میتونید دانلود بکنید و استفاده بکنید. ببینید همه اینا رو برای ما رایگان گذاشته و ما راحت میتونیم دانلودش بکنیم. البته حجمش هم بالاست. قسمت بعدی قسمت مارکت پلیسه. کلا چون بچه‌ها این نرم افزار رایگانه، هر چیزی که میخره، مثلا به عنوان مثال کویکسل بریج، خب برای متریال همه چیزو رایگان میکنه، یعنی چیز پولی نداره. این قسمت بچه‌ها یه مارکت پلیس شماست، یعنی فروشگاه شماست. یعنی اینجا آبجکت میفروشن، اینجا بلو پرینت میفروشن. بلو پرینت چیه بهتون میگم. یه سری خب چیزی هستن که مثلا داخل صحنه میذاریم که مثلا یه حرکتی بکنه، یا مثلا متریال رو تغییر بدیم، آبجکت رو تغییر بدیم، اونا بلو پرینته. و یه سری مثلا ببینید $64 شما میتونید خودتون درست بکنید و اینجا بذارید و دلاری بفروشید اینا رو. و مثلا یه قسمت داره قسمت فری، ببینید بزنید براتون میاد. اینا کلا فریه. ببینید چه پروژه های خفنی داره اینجا، همش فریه. مثلا چی؟ مثلا مگا اسکن، همه اینا رو اینجا برای ما داره. حتی آموزش آنلاین آنریل انجین هم داره. ببینید یه سری مثلا آموزش بازی سازی، مثلا این بازی رو به شما میگه، راحت میتونید شما اینجا دانلود بکنید. حالا یه سری چیزایی مثلا بخش آرکیتکچر هم داره که بخش معماریه، یعنی هر چیزی که مربوط به معماری رو اینجا داره. ببینید یه سری پروژه اومده، البته خب این پولیه دیگه. اینجا شما بزنید فری، اینجا بزنید ناکنید، فقط اونایی که رایگانه رو بر شما میاره. ببینید این چقدر خوبه. یه سری آبجکت های فوق العاده خوبه. البته اینا برای توی موشن بیشترش. ببین این الان برای توی موشن متریال، ولی واسه آنریل انجین هم استفاده میشه، یعنی هیچ فرقی نمیکنه. به قسمت لایبرری که یه سری پروژه هاست که این پروژه رو خب من از قبل کار کرده بودم، یعنی پروژه‌ای که کار کردم و اینجا میاره. و این سری پروژه‌ای که قبلا سیو کردم که حالا مثلا گوشم برای دانلود. و این قسمت هم بخش توی موشنه که توی موشن هم میتونید دانلودش بکنید و استفاده بکنید. یه نرم افزار مثل لومیونه و فوق العاده است. اگر در آینده، حالا زیاد اونقدر به اون کیفیت خوبی به نظر من نرسیده مثلا به لومیون یا آنریل نرسیده هنوز، ولی 100% تا سال آینده مطمئنم یکی از نرم افزارهای فوق العاده خفن میشه. و بریم این قسمت. بچه‌ها نگاه کنید، من کل اینو براتون توضیح دادم، درسته؟ حالا میخوام خود آنریل رو نصب بکنم. خب بچه‌ها من اومدم داخل اکانتی که قبلا داشتم که خواستم یه چیز بهتون نشون بدم. اونم دقیقا مثل همینه، زیاد فرق نداره. اینجا رو ببینید بچه‌ها،
یه سری پروژه ها رو من اینجا سیو کردم، ناکنید مثلا کویکسل بریج، شما راحت میتونید اینو نصبش بکنید و استفاده بکنید. متا هیومن، اینا رو بعد دونه دونه به کارتون اضافه بکنید. یه سری آدمای فوق العاده طبیعی براتون اینجا داره، اینا رو همه رو بهتون میگم که حالا چجوری میتونید اضافه بکنید و ازشون استفاده بکنید. بریم سراغ نصب. اول بریم مثلا تنظیمات نفس چیه، نصبمون ببینیم چجوریه. میایم این مثبت میزنیم قسمت لایبرری، این مثبت رو میزنیم. برای ما چی میاد؟ آخرین نسخه از آنریل ما میده، همین مثبت رو بزنیم ما که اینجا نکنیم 5 و 1 و 1. خب 5 و 0 و 3 هم داریم، 4 و 23. اصلا با این 4 اصلا کلا کار نداریم، نسخه های خیلی قدیمیه. 5 و 1 و 1 رو نصب بکنید. یه نکته، احتمالاً خب بعضی هستن که مثلا چند ماه بعد دارن این ویدیو نگاه میکنن، خب احتمالاً اون موقع نمیدونم 52 اومده باشه، 53 اومده باشه، نمیدونم 54. دیگه هر چیزی این اول بود نصب بکنید، هر چیزی اول بود حتما نرید 51 رو نصب بکنید، آپدیت آخر رو نصب بکنید، چون آنریل هی بهینه تر میشه و هر ماه، مثلا هر 2-3 ماه یه آپدیتی میده، مثلا 52.1 مثلا به عنوان مثال. اینو بهینه تر میکنه و یه سری باگاشو رفع میکنه که من سعی میکنم هرچی آپدیت تر شد بهتون بگم که اصلا باید چیکار انجام بدی. پس هر چیزی این اول بود بچه‌ها حواستون باشه، هر چی این اول بودو میزنید روی اینستال میزنیم. این قسمت خیلی مهمه بچه‌ها. بذارید هر جایی که خودش میگه نصب کنه. سعی کنید درایو سیتون رو خالی بکنید. اگر درایو سیتون خب SSD چه بهتر، سرعتش بالاتر میشه. اگر دیگه اصلا جا نداره میتونید حالا توی درایوهای دی، نمیدونم درایوهای دیگه نصب بکنید، ولی هر درایوی که SSD داشته باشه خیلی بهتره. این از این. یه قسمت داره اینجا به نام آپشن. خب بچه‌ها ببینید این صفحه برای ما میاد، این تیکایی که خودش زده رو بذارید باشه، چون اینا همشون استفاده میشه. مثلا بعضیش مثلا برای اون صفحه اولی که واسه آنریل میاد اونه. یه قسمت داره این پایین تارگت پلتفرم، اینجا هنوز برای من این حجم خود آنریل رو نزده، این یکم داره محاسبه میکنه که اصلا ببینید چیه. بریم بچه‌ها، ما میتونیم مثلا کلا این تیکای این سه تا تیکو برداریم، چون مثلا ما واسه لینوکس که نمیخوایم، بعد لینوکس رو ما برمیداریم. خب واسه iOS که نمیخوایم برمیداریم، واسه اندروید هم مثلا به عنوان مثال نمیخوایم برمیداریم. این خودش خیلی کم میکنه از حجم خود آنریل، ولی بعداً هم میتونیم اضافه بکنیم بهش، اصلا هیچ مشکلی پیش نمیاد. من دوباره اینو بیارم این حجمش اینجا بزنه. خب بچه‌ها من هرچی سرپ کردم این حجمی که اینجا میزنه نیومده، پنگام لوش همون 20 گیگینا باشه، شاید هم کمتر باشه. پس ما این 4 تا گزینه اولی که چی، اولی همیشه روشنه، یعنی باید باشه، اصلا نمیشه خاموشش کرد. این سه تا هم روشن، اینم که خاموش باشه. اینا هم بچه‌ها به نظر من خاموش کنیم، اندروید و iOS و لینوکس رو، چون فعلا استفاده نمی کنیم. هر موقع استفاده کردیم، حالا من اپلای میزنم ناگهان الان اینجا نیستش دیگه، درسته؟ هر موقع میخواستیم استفاده بکنیم خیلی راحت بعداً میتونیم بیایم اضافه بکنیم. مثلا الان به عنوان مثال اندروید رو نصب کردیم، بعداً میایم فقط اندروید رو نصب میکنیم رو آنریل، از اون لحاظ هیچ مشکلی نداره. این تیک هم حتما بزنید و بریم واسه دانلود. ببینم اینم اوکیه. بله، اینا رو چند بار چک کنید که مشکل نخوره. بچه اینجا هر چند تا بخواید میتونید آنریل اضافه بکنید و هر چند تا که دوست داشته باشید. یعنی مثلا اینجا کلا باشه آنریل 427 28 همونجوری بیاد پایین که ما حالا اینو لازم نداریم. این قسمت هم دانلودای ما رو نشون میده، میخواد ببینه دانلودای ما مثلا سرعت نتمون چجوریه یا چقدر از حجم دانلودمون مونده. البته اینترنت هم که ماشاءالله خیلی بده، امیدوارم فقط دانلود بشه. ببینید بچه ها اینجوری باید براتون
نمایش بده که مثلا چجوری دانلود میکنه و مثلا سرعت و حجم هم تا اینجا نوشته که 16 گیگابایت باید دانلود بشه. حالا ما ثبت میکنیم تا دانلود بشه و بعد از اون من بهتون نشون میدم. خب بچه‌ها، آنریل انجین بالاخره نصب شدش و بعد اینکه نصب میشه یه گزینه لانچ میاد که میتونیم لانچش بکنیم و آنریل انجین رو بازش بکنیم. فقط یه نکته ای این که شما این اینستال پلاگین حتما نگاه بکنید که کویکسل بریج نصب شده باشه. اگه نصب نشده میتونید برید داخل مارکت پلیس، اونجا سرچش بکنید و مثلا اینجوری میاد براتون، میاد اینستال تو انجین براتون میاد و راحت میتونید نصبش بکنید. حالا اینجا مثلا میتونید سرچ بکنید. بریم لانچ کنیم ببینید چجوری این میاد بالا. بذار منتظر بمونیم چون برای اولین بار ما میخوایم لانچش کنیم، یکم طول میکشه. بریم بچه‌ها، موقعی که داره میاد بالا ببینید اینجا دونه دونه داره اون asset ها رو میشناسه و دونه دونه چیزایی که لازمه رو میاره بالا. حالا این 45%، حالا این باید 100% بشه چون اولین بار من دارم اینو بازش میکنم، برای همین انقدر طول میکشه. بچه‌ها یه نکته که الان یادم اومد، شما اگر میخواید سیستمتون خیلی در واقع خوب کار بکنه واسه آنریل انجین، حتما کارت گرافیکتون رو بذارید روی آنریل انجین، چون خب آنریل انجین با گرافیک خیلی در واقع کلا با گرافیک کار میکنه دیگه. برای همین رو صفحه کلیک راست میکنی نوشته انویدیا کنترل پنل. حالا برای اونایی که AMD هم دارن تو اینترنت باید سرچ بکنم پیدا بکنم، من دقیقا نمیدونم کجاست ولی 100% هستش. میتونی بیاید اینجا روی تیردی ستینگ و اینجا پروگرام ستینگ. مثلا برای من معمولا روی لومیونه چون خب لومیونم از گرافیک استفاده میکنه دیگه. شما اینجوری میتونید بردارید نکنید اینجا آنریل انجین، میتونید بذارید روی این و تمام. اینم یه بار میتونید حالا ببینم این چون داره همزمان داره میاره بالا برای همین یکم طول میکشه. این تیک 100% بذارید باشه، اصلا دست نزنید. الان بس اوکی، راحت دیگه میتونید ببندید. دوباره با چک بکنید که انویدیا در واقع کارت گرافیکتون روی اون باشه. بچه‌ها ببینید اگر کارت گرافیکتون RTX خب خیلی خوبه و از سری 2000 به بعد، یعنی 2060 2070 2080 اونور سری 3000 و 4000 همه دیگه RTX هن. اگر کارت گرافیکتون GTX اشکال نداره، هیچ مشکلی پیش نمیاد، ولی خب حداقل یه گرافیک 4 بعد داشته باشید. و از اون برم اگر کارت گرافیکتون دوباره چند نسل قبل‌تره، مثلا GT نمیدونم، حالا برای AMD و چیزای دیگر رو نمیدونم دقیقاً، برای اینتل و AMD نمیدونم چی اسمشون، ولی اونا دیگه واقعا یه جور ارده خارجن. سعی کنید ارتقا بدید گرافیکتون رو که بتونید خیلی راحت تر کار بکنید. اگر هم ارتقا میخواید بدید 100% سری RTX خیلی عالیه. خب بچه اومد بالا آنریل انجین و یه سربرگ فوق العاده خوب و تمیزی داره نسبت به آنریل انجین 4، چون آنریل انجین 4 یکم در هم بر هم بود. و جلسه بعد بچه ها کامل این سفر رو توضیح میدم که اصلا چجوری کار بکنید، با کدوم از این پنل ها بیایم در واقع کار کنیم و استفاده بکنیم ازشون. اینا رو در واقع کامل توضیح میدم اصلا چی هستن و خب از شکلشون هم میشه متوجه شد، ولی خب یه سری نکات داره که حتما بهتون باید بگم که بتونیم این پکیج رو پیش ببریم. بچه ها یه نکته من بگم قبل اینکه خداحافظی کنم باهاتون، من اینو میبندم. بریم بچه ها، اگر
این آیکون آنریل انجین اگه بیاد، اوکی بچه، اگر این آیکون نبود داخل دسکتاپ شما نیومد خودکار، مثلا من اینو حذفش میکنم، درسته؟ بخواید مثلا شورتکاتش داخل سیستمتون باشه، داخل دسکتاپ باشه، چی کار باید بکنیم؟ میایم اینجا توی لایبرری رو این کلیک میکنیم و میزنیم create shortcut. موقعی که میزنیم اینو یه دونه برای ما نکنیم، برای ما الان اینجا یه دونه ساخت. دقیقا این همون دیگه، لازم نیست اپیک گیمز رو باز کنید اینجا لانچش بکنید، اینجا راحت برای شما میاد. یه قسمت هم اینجا داشتش دیگه بچه‌ها، نکنید آپشن، شما اگه اندروید و آی او اس و اینا رو می‌خواستید راحت میتونید اضافه بکنید. به نظر من فوق العاده است. الان دیگه این حجمش رو زده چقدره، مثلا 34 گیگابایت، این 64 نمیدونم 3 گیگ 284 مگابایت. این خب دیگه نبودش. اینا هم ببین هر کدوم چقدر زیادن. اگه مثلا اندروید رو میزدیم، نمیدونم لینوکس رو میزدیم، آی او اس هم میزدیم، مثلا لینوکس خودش 14 گیگه، 14 گیگ بعد دانلود میکردید فقط. اما اینجا رو زده 34 خورده اینا کنید. الان ما حجم کل آنریل انجین ما شده 39 گیگ و 38 مگابایت. خب همون اصلا میگیم 40 گیگابایت، ولی شما در اصل 20 گیگابایت، فکر میکنم کمتر، 16 گیگابایت دانلود کردید اگر طبق تنظیماتی که من گفتم رفته باشید. 16 گیگابایت دانلود شده و حالا بالا پایین هم هست ولی 100% زیر 20 گیگابایته. اما خود آنریل انجین میاد یه ذره اون دانلودش رو در واقع بیشتر میکنه، از حجم شما کم نمیشه اونقدر، ولی میرسونه به همون حدود 40 گیگ، یعنی یه جور 20 گیگ انگار دانلود نکرده، از در واقع از حجم شما استفاده نکرده، یه فقط یه عدده و اینجوری خیلی راحت‌تر میتونید توی کاراتون ازش استفاده بکنید. اینجا هم اگر ببینید حجم پوشه آنریل انجین من، اون فایل نصبیش توی درایو سی کلهم حالا میگیم 37 گیگ کامل، که نزدیک 37 گیگه، که به نظر من اوکیه. و سعی کنید که درایو سی تون رو حتما خالی نگه دارید، مثلا حداقل 50 گیگ خالی نگه دارید که موقع فشار نیاد موقعی که با آنریل داریم کار میکنیم. و همین جلسه بعد بهتون رو میبینم و حتما در واقع لایک بکنید، کامنت بذارید و بهم انرژی بدید. پس تا جلسه بعد، فعلا خدا نگهدار.